ایران و از ترک و از تازیان نژادی پدید آیدن در میان نه دهقان نه ترک نه تازی بود سخنها به کردار بازی بود همه گنج ها زیر دامان نهند بکوشند بکوشند و کوشش به دشمنده هند بگیتی کسی را نماند وفا روان و ها شود پر جفا بریزند بریزند خون از پی خاسته شود روزگار بداراست زیان کسان از پی سود خیش به جویند و دین اندر آوند برفتند بیدار کارا جهان همانگه بر شهریار جهان سخنهای بهرام چندان که بود به هر یک سراینده ده برفزود شهنشاه ایران از آن شاد شد ز تیمار آن لشکر آزاد شد ورا کرد سالار بر لشکرش به را برد جنگی سرش هر آن کس که جست از یلان نام را سپهبد همی خواند بهرام را سپهبد بیامد بر شهریار کمر بسته با آلت کارزار که دستور باشد مرا شهریار که خانم عرز راز بهر شمار ببینم زلشگر که جنگی کند گه نام جستن درنگی کند به دو گفت سالار لشکر تویی به تو باز گردد بد و نیکویی سپه بشد تا ارزگاه شاه بفرمود تا پیش او شد سپاه گزین کرد زیرانیان لشکری هر کس که بود از سران افسری نوشتند نام ده و دو هزار زرهدار و برگستوان بر سوار چهل سالگان را نوشتند نام درم بر کم و بیش از این شد حرام سپه بد چو بهرام بهرام بود که در جنگ جستن ورا نام بود یکی را کجا نام یل سینه بود کجا سینه و دل پر از کینه بود سر نامداران جنگیش کرد که پیش صف آید به روز نبرد. بگرد آن دست و بگوید نژاد کند بر دل جنگیان جنگ یاد. دگر آن که بد نام ایزد گوش اسب که نبرگاشتی روی اسب. بفرمود تا گوش دارد بنه کند میسر راست با میمنه. به پشت سپه بود همدان گشسب کجا دم شیران گرفتی به اسب به لشکر چنین گفت پس پهلوان که ای نام داران روشن روان کمازار باشید و هم کم زیان بدی را مبندید هرگز میان چو خواهید کی زد بود یارتان کند روشنین تیر بازارتان شب تیره چون ناله کرنای برآمد به جنبید یک سر زجای بران گونه رانید یک سر سطور که گرخی زدن در شب تیره هور ز نیروی و آسودگی از و مرد نیندیشد از روزگار نبرد چو آگاهی آمد بر شهریار که دانند بهرام چون ساخت کار ز گفتار و کردار او گشت شاد در گنج بکشاد و روزی بداد همه گنج های سلیه نبرد به پارس و به احواز در باز کرد ز اسبان جنگان چه بودش یله به شهرنده آورد چندی گله بفرمود تا پهلوان سپاه بخواهد هران چش بباید ز شا چنین گفت بهرام را شهریار که از هر دری دیده ای کار زار شنیدی که با نامور ساب شاه چه مای سلی هست و گنج و سپاه. هم از جنگ ترکان او روز کین به آورد گهبر بلرزد زمین. گزیدی زلش گرده و دو هزار زرهدار و برگستوان بر سوار، بدین مای مردم به روز نبرد ندانم که چون خیزد این کار کرد به جای جوانان شمشیر زن چهل سالگان خواستی زنجمن جمن چنین داد پاسخ بدوی که ای شاه نیکختر و راست گوی آن داستان مهان که در پیش بودند شاه جهان که چون بخت پیروز یاور بود روا باشد در یار کمتر بود بر این داستان نیز دارم گوا اگر بشنود شاه فرمان روا که کابوس کی را به هاماوران ببستند با لشکری بیکران گزین کرد رستم ده و دو هزار ز شایست مردان گرد و سوار بیا برد کابوس کیراز بند بران نامداران نیامد گزند همان نیز گودرز کشوادگان سر نامداران آزادگان بکین سیاوش ده و دو هزار بیا برد بر گستوان بر سبار. همان نیز پرمای اسفندیار بیا برد جنگی ده و دو هزار در جاس بر چاره کردن چه کرد از آن لشکر و دز برابرد گرد از این ما گر لشکر افزون بود ز مردی و از رای بیرون بود سپه بد که لشکر فزون از سه چار به جنگ آورد پیچد از کارزار دگر آن که گفتی چهل سال مرد ز برنا فزونتر نجوید نبرد چهل ساله با آزمایش بود به مردانگی در فضایش بود به یاد آیدش مهر نان و نمک بر گشته باشد فراوان فلک ز گفتار بدگوی و از نام و ننگ هراسان بود سر نپیچد ز جنگ ز بهر زن و زاده و دوده را به پیچد روان مرد فرسوده را جوان چیز بیند پذیرت فریب به گاه درنگش نباشد نهیب جوان چیز بیند پذیرت فریب به گاه درنگش نباشد شکیب ندارد زن و کودک و کشت و ورز به چیزی ندارد زنا ارز ارز چوبی آزمایش نیابد خرد سر مایه ها ننگرد گریدون که پیروز گردد به جنگ شود شاد و خندان و سازد درنگ وگر هیچ پیروز شد بر تنش نبیند جز از پشت او دشمنش چو بشنید گفتار او شهریار چنان تازه شد چون گل در بهار به دو گفت رو جوشن کارزار به پوش و ز به میدان گذار سپه بیامد ز نزدیک شاه کمر خواست و خفتان و در و کلاه برفگند بر گستوان بر سمند به فتراک بر بست پیچان کمند جهانجوی با گوی و چوگان و تیر به میدان خرامید خود با وزیر سپه بیامد به میدان شاه بغلتید در خاک پیش سپاه چو دیدش جهاندار کرد آفرین سپه ببوسید روی زمین بیاورد پس شهریاران درفش که بود پیکرش اجده فش بنفش که در پیش رستم بودی روز جنگ سبک شاه ایران گرفتن به چنگ چو ببسود خندان به بهرام داد فراوان بر او آفرین کرد یاد به بهرام گفتان که جدان من همی خواندندش سر انجمن کجا نام او رستم پهلوان جهانگیر و پیروز و روشن روان درفش ویستین که داری به دست که پیروز بادی و خسرو پرست گمانم که تو رستم دیگری به مردی و گردی و فرمان بری بر او آفرین کرد پس پهلوان که پیروزگر باش و روشن روان ز میدان بیامد به جای نشست سپه بد درفش تهمتن به دست پراگنده گشتند گردان شاه همان شادمان پهلوان سپاه سپیده چو برزد سر از کوه بر پدید آمدان زرد رخشان سپر سپهبد بیامد به ایوان شاه به کش کرده دستن در آن بارگاه به گفت من بی شدم به فر تو تاج زمانه شدم یکی آرزو خواهم از شهریار که با من فرستد یکی استوار که تا هر کسی کو نبرد آورد سر دشمنی زیر گرد آورد نویسد به نام درون نام اوی رونده شود در جهان کام اوی چنین گفت هرمز که مهران دبیر جوان است و گوینده و یادگیر بفرمود تا با سپهبد برفت سپهبد سوی جنگ تازید تفت شد لشکر از کشور تیزفون سپهدار بهرام پیشندرون سپاهی خردمند و گرد و دلیر سپهدار بیدار چون نرشیر به موبت چنین گفت هرمز که مرد دلیر است و شادان به دشت نبرد از آن پس چه گویی چه شاید بودن همه داستانها به باید زدن به دو گفت موبت که جاوید زی که خود جاودان زندگی را سزید بدین برز و بالای این پهلوان بدین تیز گفتار روشن روان نباشد مگر شاد و پیروزگر و زو دشمن شاه زیر و زبر بترسم که او هم به فرجام کار به پیچت سر از شاه پروردگار همی در سخن بس دلیری نمود به گفتار با شاه شیرین نمود به دو گفت هرمز که در پای زهر میالای زهری بدندی شده چو او گشت پیروز بر سابش شاه سزد گر سپارم به دو تاج و گاه چنین باد و هرگز مبادا جزین که او شهریاری شود بافرین چو موبت ز شاهین سخنها شنید به پشمرد و لب را به دندان گزید همی داشتن در دلین شهریار چنین تا برآمد بر این روزگار ز درگه یکی رازداری بجست که تا این سخن باز جوید درست بدو گفت تیز از پس پهلوان برو تا چه بینی به من بر بخوان بیامد سخنگوی پویان ز پس نبود آگه از کار او هیچ کس که هم راه بر بود و هم فالگوی سرانجام هر کار گفتی بدوی چو بهرام بیرون شد از تیسفون همی راند با نیزه پیشندرون به پیش آمدش سرفروشی به راه از او دور بود پهلوان سپاه یکی خانچه بر سر به پیوسته داشت برو بر او بر فراوان سر شسته داشت سپه برانگیخت برنگیخت از پس شگفت به نوک سنان زان سری برگرفت. همی راند تا نیزه برداشت راست بی را را سو که خواست. یکی اختری کرد زان سر به راه که از این سان ببرم سر ساب شاه به پیش سپاهش به راه هفگنم همه لشگرش را به هم برزنم فرستاده شاه چون آن بدید پیفکند فالی چنان چون سزید چنین گفت کین مرد پیروز بخت بیابد به فرجام زین رنج تخت از آن پس چو کام دل آرد به مشت بپیچد سر از شاه و گردت درشت بیامد بر شاه و این را بگفت جهاندار با درد و غم گشت جفت ورا آن سخن تر آمد ز مرگ به پژ و شد تیره آن سبز برگ فرستاده ای خواست از در جوان فرستاد تازان پس پهلوان بدو گفت رو با سپهبد بگوی که امشب ز جایی که هستی مپوی به شبگیر برگرد و پیش من آی توهی کرد خواهم ز بیگانه جای بگویم به تو هرچه آید ز پند سخن چند یاد آمدم سودمند فرستاد آمد بر پهلوان به گفتان چه بشنید مرد جوان چنین داد پاسخ که لشکر ز راه نخوانند خردمند شاه ز ره باز بداید به فال به نیرو شود زین سخن بدسگال سگال چو پیروز گردم بیایم برت درفشان کنم لشکر و کشورت فرستاده آمد به نزدیک شاه بگفتن چه بشنید زن رزم خواه ز گفتار او شاه خشنود گشت همه رنج پوینده بی سود گشت سپهدار شبگیر لشکر براند بر ایشان همی نام یزدان بخاند همی رفت تا کشور خوزیان ز لشکر کسی را نیامد زیان زنی با جوالی میان پرزکا همی رفت پویان میان سپاه سواری بیامد خرید آن جوال ندادش بها و بپیچید یال خروشان بیامد به بهرام گفت که کاه است لختی مرا در نهفت بهای جوالی همی داشتم به پیش سپاه تو بگذاشتم کنون بستد از من سواری به راه که دارد به سربرز آهن کلاه بجستند آن مرد را در زمان کشیدند نزد سپهبد دمان ستانند را گفت بهرام گرد گناهی که کردی سرت را ببرد دبانش به پیش سرا پرده برد سر و دست و پایش شکستند خورد میانش به خنجر به دو کرد به دو مرد بیداد را بیم کرد خروشی برآمد ز پرد سرای که این نام داران پاکی زرای. هران کس که او برگ کاهی ز کس ستاند نباشد بر یاد رس. میانش به خنجر کنم به دونیم، بخرید چیزی که باید به سیم. همی بود زندیشه هرمز به رنج از آن لشکر سابب و پیل و گنج. به دل بر چو اندیشه بسیار گشت، ز بهرام پر درد و تیمار گشت روانش پر از غم دلش به دونیم همی داشتی زن به دل ترس و بیم شب تیره برزد سر از برج ماه به خراد برزین چنین گفت شاه که برساز تا سوی دشمن شوی بکوشی و از تاختن نغنوی سپاهش نگه کن که چند و چی اند سپهبد کدامند و گردان کیند بفرمود تا نامه پندمند نوشتند نزدیک آن پرگزند یکی نامه با هدیه شاهوار که آن را نشاید گرفتن شمار فرستاده را گفت سوی هری همی رو چو پیدا شود لشکری چنان دان که بهرام کنداور است مپندار کان لشکری دیگر است از آن راه نزدیک بهرام پوی سخن هرچه بشنیدی آن را بگوی بگویش که من با نوید و خرام بگسترد خواهم یکی خوب دام نباید که پیدا شود راز تو گرو بشنود نام و آواز تو من او را به دامت فراز آورم سخنهای چرب و دراز آورم برا راست خراد برزین به راه بیامد بران سو که فرمود شاه چو بهرام را دید با او بگفت سخنها کجا داشتن در نهفت و آنجا آن جایه شد سوی صاب شاه به جایی که بود گنج و پیل و سپاه و را دید بستود و بردش نماز شنیده همی گفت با او به راز بیافزود پیغامش از هر دری بدان تا شود لشکران در هری چو آمد به دشت هری نامدار سرا پرده زد بر لب جویبار طلایه بیامد ز لشکر به راه بدیدن بهرام را با سپاه طلایه بدیدان دلاور سپاه بیامد دوان تا بر ساب شاه به گفتان که با نام ور مهتری یکی لشکر آمد به دشت هری سخنها چو بشنید زو ساو شاه پرندیشه شد مرد جویند راه ز خیمه فرستاد را باز خواند به تندی فراوان سخنها براند به دو گفت که ریمن پرفریب مگر کس فرازی ندیدی نشیب برفتی ز درگاه آن خار شاه بدان تا مرا دام سازی برا به جنگ آوری پارسی لشکری زنی خیمه در مرغزار هری به جنگ آوری پارسی لشکری زنی خیمه در مرغزار هری چنین گفت خوراد برزین به شاه که پیش سپاه تو اندک سپاه گراید به زشتی گمانی مبر که این مرزبانی بابد برگذر و گر زین هاری یکی نام جوی ز کشور سوی شاه بنهاد روی وریدون که بازارگانی سپاه بیاورد تا باشدی من به راه که باشد که آرد به روی تو روی و گر کوه و دریا شود کین جوی ز گفتار او شاد شد صاب شاه به دو گفت مانا که این است راه چو خوراد برزین سوی خانه رفت برآمد شب تیره از کوه تفت بسیجید و, و برساخت راه گریز بدان تا نیاید به دور رست خیز بدان گه که شب تیر ترگشت شاه به فخفور فرمود تا بی سپاه ز پیش پدر تا در پهلوان بیامد خردمند مرد جوان چو جو آمد به نزدیک ایران سپاه سواری برفگند فرزند شاه که پرسد که این جنگجویان کیند از این تاختن ساخته بر چیند سواری بیامد چو گرد خروشید که این نام داران مرد سپهبد کدام است و سالار کیست به رزمندرون نام بردار کیست که فخفور چشم و دل ساب شاه و خواهد همی بی سپاه. زلشگر بیامد یکی رزم جوی به بهرام گفتن چه بشنید زوی. سپهدار آمد ز پرد سرای درفشی درفشان به سر بر به پای. چو فخفور چینی بدیدش بتاخت سمند جهان را به خی در نشاخت. بپرسید و گفت از کجا رانده ای؟ کنون ایستاده چرا مانده ای؟ شنیدم که از پارس بگریختی که آزرده گشتی و خون ریختی. چنین گفت بهرام کین خود مباد که با شاه ایران کنم کینه یاد. منیدون به رزم آمدم با سپاه ز بغداد رفتم به فرمان شاه چو از لشکر صاب شاه ها بیامد بدان دانبارگاه مهی مرا گفت رو راه ایشان بگیر به گرز و سنان و به شمشیر و تیر چو بشنید فخفور برگشت زود به پیش پدر شد بگفتان چه بود آن سخن شاه شد بدگمان فرستاده را جست هم در زمان یکی گفت خوراد برزین گریخت همیز آمدن خونز مجگان بریخت چنین گفت پس با پسر ساب شاه که این بدگمان مرد چون یافت راه شب تیره و لشکری بی شمار تلایه چرا شد چنین سست و خار و آن پس فرستاد مرد کهن به نزدیک بهرام چیره سخن بدو گفت رو پارسی را بگوی که ایدر به خیره مریض آبروی همانا که این مایه دانی درست که از این پادشاه تو مرگ تو جوست. به جنگت فرستاد نزد کسی که همتا ندارد بگیتی بسی. تو را گفت رو راه بر من بگیر شنیدی تو گفتار نادل پذیر. اگر کوه نزد من آید به راه به پای در آرم به پیل و سپاه چو بشنید بهرام گفتار اوی بخندید زنتیز بازار اوی چنین داد پاسخ که شاه جهان اگر مرگ من جوگدن در نهان چو خوشنود باشد ز من شایدم اگر خاک بالا به پیمایدم. فرستاده آمد بر ساب شاه بگفتن چه بشنید زن رزم خواه. به دو گفت رو پارسی را بگوی که چندین چرا بایدت گفت و گوی. چرا آمدستی به دین بارگاه زما آرزو هر چه باید بخواه. فرستاده آمد به بهرام گفت که رازی که داری برار از نهفت که این شهریاری است نیکختری بجوید همی چون تو فرمان بری بدو گفت بهرام کورا بگوی که گر رزم جویی بهان مجوی گریدون که با شهریار جهان همی آشتی جویان در نهان تو را اندر این مرز مهمان کنم به چیزی که گویی تو فرمان کنم. ببخشم سپاه تو مذر کرا چرا در خراید کلاه و کمر. سواری فرستیم نزدیک شاه بدان تا به راه آیدت نیم راه. به سان همالان علف سازدت، اگر دوستی شاه بنوازدت. وریدون که ای در به جنگ آمدی به دریا به جنگ نهنگ آمدی چنان بازگردی زدشت هری که بر تو بگریند هر مهتری به برگشتنت پیش در چاه باد پست باد و باراند همراه باد نیا در مگر بخت بد همی خواست تا بر سرت بد رسد فرستاده برگشت و آمد چو باد پیام جهانجوی یک یک بداد چو بشنید پیغام او ساب شاه براشفت شفت زن نام و رزم خواه از آن سرد گفتن درش تنگ شد رخانش زندیش بی رنگ شد فرستاده را گفت رو بازگرد پیامی ببر نزد آن دیو مرد بگویش که در جنگ تو نیست نام نه از کشتنت نیز یابیم کام چو شاه تو بر در مرا کهترند تو را و کمترین چاکران مهترند گریدون که زنهار خواهی ز من سرت برگزارم از این انجمن فراوان بیا بیز من خواسته شود لشکرت یک سرا راسته به گفتار بی سود و دیوانگی نجوید جهانجوی مردانگی فرستاده مرد گردن فراز بیامد به نزدیک بهرام باز به گفتان گزاینده پیغام اوی همانا که بود زان سخن کام اوی چو بشنید با مرد گوینده گفت که پاسخ ز مهتر نباید نهفت بگویش که گر من چنین کهترم نننگ آید از کهتری بر سرم شهنشاه و آن لشکر از ننگ تو به تندی نجوید همی جنگ تو من از خردگی رانده ام با سپاه که ویران کنم لشکر ساب شاه ببرم سرت را برم نزد شاه نیرزد که بر نیزه سازم به چو من زین هاری بود ننگ تو بدین خردگی کردم آهنگ تو نبینی مرا جز به روز نبرد درفشی پس پشت من لاژورد ورد که دیدار آن اجده ها مرگ توست نیام سنانم سر و ترگ توست چو بشنید گفتارهای درشت فرستاده سابه بنمود پشت بیامد به گفتان چه دید و شنید سر شاه ترکان زکین بردمید بفرمود تا کوس بیرون برند سرفراز پیلان به هامون برند سیه شد همه کشور از گرد سم برآمد خروشیدن گاودم دم چو بشنید بهرام کامد سپاه در و دشت شد سرخ و زرد و سیاه سپه را بفرمود تا برنشست بیامد زرهدار و گرزی به دست پس پشت بود شارستان هری به پیشان درون تیغ زن لشکری بیا راست با میمن میسر سپاهی همه کین کش یک سره تو گفتی جهان یک سر از آهن است ستاره ز نوک سنان روشن است نگه کرد زن گه ساب شاه به آرایش و ساز آن رزمگاه هری از پس پشت بهرام بود همه جای خود تنگ و ناکام بود چنین گفت پس با سواران خیش جهان دیده و غمگساران خیش که آمد فریبنده این نزد من از آن سی مهتر انجمن همی بود تا آن سپه شارستان گرفتند و شد جای من خارستان بدان جای تنگی صفی برکشید هوا نیلگون شد زمین ناپدید سپه بود بر میمن چل هزار که تنگ آمدش جای خنجرگزار همان چل هزار از دلیران مرد پس پشت لشکرش بر پای کرد زلشکر بسی نیز بیکار بود بدان تنگی اندر گرفتار بود چو دیوار پیلان به پیش سپاه فراز آوریدند و بستند راه پسندر غمی شد دل سابش ها که تنگ آمدش جایگاه سپاه تو گفتی بگرگد همی بخت اوی که بیکار خواهد بودن تخت اوی دگر باور گردی زبان آوری فریبند مردی زدشت هری فرستاد نزدیک بهرام و گفت که بخت سپهری تو را نیست جفت همی بشنوی چند پند و سخن خرد یار کن چشم دل باز کن دو تن یافت استی که در جهان چو ایشان نبود از نژاد مهان چو خورشید بر آسمان روشنند ز مردی همه سال در جوشنند یکی من که شاهم جهان را بداد دگر نیز فرزند فرخ نجاد سپاو هم فزونتر ز برگ درخت اگر بشمرد مردم نیک بخت گر از پیل و لشکر بگیرم شمار بخندی ز باران ابر بهار سلی است و خرگاه و پرد سرای فزون زن که اندیشه آرد به جای ز اسبان و مردان بیابان و کوه اگر بشمرد نیز گردد ستوه همه شهریاران مرا کهترند اگر کهتری را خودن خرند اگر گرددی آب در روان و اگر کوه را پای باشد دوان نبردارد از جای گنج مرا سلیح مرا ساز رنج مرا جز از پارسی مهترت در جهان مرا شاه خوانند فرخ مهان تو را هم زمان به دست من است به پیش روان من این روشن است اگر من ز جاگن سپاه ببندند بر مور و بر پش راه همان پیل برگستوان بر هزار که بگریزد از بوی ایشان سوار به ایران زمین هر که پیش آگدم از آن آمدن رنج نفز آگدم از ایدر مرا تا در تیز فون سپاه است مانا که باشد فزون تو را ای بدختر که بفریفت است فریبنده تو مگر شیفت است تو را بر تن خیشتن مهر نیست وگر هست مهر تو را چهر نیست که نشناسدی چشم اونی که بد گذاف از خرد یافته کیس سزد بپرهیز زین جنگ و پیش منای نمانم که مانی زمانی بپای تو را کت خدایی و دختر دهم هما همان نرجمندی و اختر دهم بیابی به نزدیک من مهتری شوی بی نیاز از بده کهتری چو کشته شود شاه ایران به جنگ تو را آگدان تاج و تختش به چنگ و آن جایه من شوم سوی روم تو را مانم این لشکر و گنج و بوم از آن گفتم این کم پسند آمدی بدین کارها فرمند آمدی سپه تاختن دانی و کیمیا سپه بد بدستت پدر گرنیا زما این نگفتار آرایش است مرا بر تو بر جای بخشایش است بدین روز با خارمای سپاه برابر یکی ساختی رزمگاه نیابی جز این نیز پیغام من اگر سر به پیچانی از کام من فرستاده گفت و سپه شنید به پاسخ سخن تیر آمد پدید چنین داد پاسخ که ای بد نشان میان بزرگان و گردن کشان جهاندار بی سود و بسیار گوی نماندش نزد کسی آبروی به پیش این سخن وان چه گفتی ز پس به گفتار دیدم تو را دسترس. کسی را که آید زمان به سر ز مردم به گفتار جوید هنر شنیدم سخنهای ناسود مند دلی گشته ترسان زبیم گزند یکی آن که گفتی کشم شاه را سپارم به تو لشکر و گاه را یکی داستان زد بر این مرد مه که درویش را چون به رانی زده نگوید که جز مهتر ده بودم همه بنده بودند و من مه بودم بدین کار ما بر نیاید دو روز که بفروزد از چرخ گیتی فروز که بر نیزه ها بر سرت خونفشان فرستم بر شاه گردن کشان دگر آن که گفتی تو از دخترت هم از گنج و از لشکر و کشورت مرا از تو آنگاه بودی سپاس تو را خواندمی شاه نیکی شناس که دختر به من داده ای آن زمان که از تخت ایران نبردی گمان فرستاده گنج آراسته به نزدیک من دختر و خاسته چو من دوست بودی به ایران تو را آمدی با دل ایران تو را کنون نیزه من به گوشت رسید سرت را به خنجر بخواهم برید چو رفتی سر و تاج و گنجت مراست همان دختر و برد رنجت مراست دگر آن که گفتی فزون از شمار مرا تاج و تخت است و پیل و سوار بر این داستان زد یکی نامدار که پیچان شدن در صف کارزار که چندان کند سگ به تیزی شتاب که از کام او دورتر باشد آب ببردند دیوان دلت راز راه که نزدیک شاه آمدی رزم خواه به پیچیز باد افره ای زدی هم از کرده و کارهای بدی دگر آن که گفتی مرا که ترند بزرگان که با توق و با افسرند همه شارستانهای ها ی گیتی مراست زمانه بر این بر که گفتم گواست سوی شارستانها ها گشاده است راه چه که تر بدان ورز پوید چه شاه اگر تو بکوبی در شارستان به شاهی نیابی مگر خارستان دگر آن که بخشیدنی خواستی ز مردی مرا دوری آراستی چو بینی سنانم ببخشایم همان زیر دستی نفرمایم سپاه تو را کام و راه تو را همان زنده پیلان و گاه تو را همان, همان زنده پیلان و گاه تو را همان زنده پیلان و گاه تو چو صف برکشیدم ندارم به چیز نه از لشکرت یک پشیز. اگر شهریاری تو چندین دروغ بگویی نگیری بگیتی فروغ. زمان دادم شاه را تا سه روز که پیدا شود فر گیتی فروز برید سرت را بدان بارگاه ببینند بر نیزه در پیش شاه فرستاد آمد درخ چون زریر شده بار ور بخت برناش پیر همی داد پیغام با صاب شاه چو بشنید شد روی مهتر سیاه به گفت فخفور که این لابه چیست بران مای لشکر به باید گریست بیامد به دهلیز پرد سرای بفرمود تا سنج و هندی درای بیارند با زنده پیلان و کوس کنند آسمان را به رنگ آب نوس چو این نام ور جنگ را کرد ساز پرندیشه شد شاه گردن فراز به فرزند گفته ای گزین سپاه مکن جنگ تا بام داد پگاه شدند از دروی سپه باز جای تلایه بیامد ز پرد سرای برف روختند آتش از هر دو روی جهان شد ز لشکر پر از گفت و گوی چو بهرام در خیمه تنها بماند فرستاد و ایرانیان را بخواند همی رای زد جنگ را با سپاه بر این گونه تا گشت گیتی سیاه بخفتند ترکان و پرماگگان جهان شد جهانجوی را رایگان چو بهرام جنگی به خیمه بخفت همه شب دلش بود با جنگ جفت چنان دید در خواب بهرام شیر که ترکان شدندی به جنگش دلیر سپاهش سراسر شکسته شدی بر او راه بی راه و بسته شدی همی خواستی از یلان زینهار پیاده بماندی نبودیش یار غمی شد چو از خواب بیدار شد سر پرهنر پرز تیمار شد شب تیره با درد و غم بود جفت بپوشید آن خواب و با کس نگفت همانگاه خراد برزین ز راه بیامد که بگریخت از ساب شاه همی گفت از آن چاره اندر گریز از آن لشکر گشن و آن رست خیز که کس در جهان زان فزونتر سپاه نبیند که هستند با ها به بهرام گفت از چه سختی منی نگه کن بدین دام آهرمنی مده جان ایرانیان را به باد نگه کن بدین نامداران به نام داد زمردی ببخشای بر جان خیش که هرگز نیامد چنین کار پی بدو گفت بهرام که از شهر تو زگیتی نیامد جزین بهر تو که ماهی فروشند یک سر همه به تموز تا روزگار دمه تو را پیش دام است بر آب گیر نمردی به گوپال و شمشیر و تیر چو خور برزند سرز کوه سیاه نمایم تو را جنگ با ساب شاه چو برزد سر از چشمه شیر شید جهان گشت چون روی رومی سپید بزد نای روین و برشد خروش زمین آمد از نعل اسبان به جوش سپه را بیارست و خود برنشست یکی گرز پرخاش دیده به دست شمردند بر میمن سه هزار زرهدار و کارازمود سوار فرستاده بر میسر همچنین سواران جنگی و مردان کین به یک دست بر بود آزر پرستنده فرخی زد به دست چپش بود پیدا گشسب که بگذاشتی آب دریا پرسب پس پشت ایشان یلان سینه بود که با جوشن و گرز دیرینه بود به پیشندرون بود همدان گشسب که در نی زدی آتش از سم اسب ابا هر یکی سه هزار از یلان سواران جنگی و جنگا بران خروشی برامد ز پیش سپاه که ای گرز داران زرین کرا ز لشکر کسی کو گریزد ز جنگ اگر شیر پیش آگدش گر پلنگ به یزدان که از تن ببرم سرش به آتش بسوزم تن و پیکرش ز دو سوی لشکرش دو راه بود که بگریختن راه کوتاه بود برآورد دهرش به گل هر دو راه همی بود خود در میان سپاه دبیر بزرگ جهاندار شاه بیامد بر پهلوان سپاه ز ایران و از ترک و از تازیان نژادی پدید آیدن در میان نه دهقان نه ترک نه تازی بود سخنها به کردار بازی بود همه گنج ها زیر دامان نهند بکوشند بکوشند و کوشش به دشمن دهند بگیتی کسی را نماند وفا روان و زبانها شود پر جفا بریزند بریزند خون از پی خاسته شود روزگار بداراست زیان کسان از پی سود خیش به جویند و دین اندر